فکر می‌کنم زندگیمون هم اینجوریه که خب انجا برش دیگه نمیدونه چیکار کنه. این که تمام عمر بهمون میگن که تو باید موفق بشی، باید برنده بشی و این بارش همیشه رو شونه هامونه. بعضی موقع یه آدمی به نظر میاد که تو جامعه موفق شده، احساس میکنم زندگیمون هم اینجوریه که خب انجا برش دیگه نمیدونه چیکار کنه و اونایی که موفق نشدن تا اون روز زندگی نمیکنن انگار. من فکر میکنم ما دو دسته آدم داریم، یه دسته وانمود میکنن که میدونن دارن با زندگیشون چیکار میکنن، دسته دوم وانمود نمیکنن و دسته سومی نداریم، مثلا آدمی نیست که بدونه داره چه غلطی میکنه. ما زندگی نمیکنیم، ما فقط خودمون رو برای اون لحظه که زندگی کنیم داریم آماده میکنیم و اون لحظه هی داره عقب میفته. امروز دیگه قراره از این به بعد دیگه زندگی کنم، ولی باز زندگی نمیکنه چون اون لحظه به نظر نیفتاده، دوباره حالا فردا همینطور اینقدر ادامه میدیم تا پیر میشیم. یا مثلا میگم بیا تو لحظه زندگی کن. اصلا این توصیه خوبی برای آدما نیست. اصلا مغز انسان جوری طراحی شده که هی به گذشته فکر کنه، هی به آینده فکر کنه، اصلا نمیتونه اونجوری زندگی کنه. در واقع سر کارمون گذاشتن به نظرم. بعضیا میگن که دنیا اینطوریه که اگه همه خواستهاتو بذاری کنار، فقط روی یه موضوعی فوکوس کنی، دیگه همه کائنات دست به دست هم میده تو به اون نتیجه برسی، تو به اون هدفت برسی. ولی من فکر می‌کنم اینم یک سرکاری دیگه است و چقدر خوبه که خدا اینطوری ما رو سر کار گذاشته.